روز اولی که ایران جنگ کرد با اسرائیل، بازار از اینجا افتش چند درصد؟ 19%، 20% بیت کوین ریزش داشت. 20%. همین حالا تو والا وقت جنگ بود که اینا جنگ کردن. ما چند وقت پیش خرید زده بودم، والا آمدیم کلش در نقص است. کل پوزیشن هم در نقص است، کل کسایی که خریده بودن هم در نقص هستن. حالا بازار کدام طرف روان است؟ ما باعث یک تریدر مجبور میشم که پولای خود از بازار بکشم و ویدرا بکنم باید پولای خود، چون نمیفهم که بیت کوین تو چی اندازه ریزش خواهد داشته. حالا ببین، جنگ بین روسیه و اوکراین تمام شده بود و بازارها پس رشد خود انجام داد. حالا ایران با اسرائیل شروع کرده جنگ، یعنی که تنش‌ها بین از اینا هر قدر زیاد شود با ما اندازه بازار میریزه. و شاید هم به فکر شما آمده باش دفعه قبل وقت جنگ شروع شد بازار زیادتر ریزش داشت و این بار کمتر ریزش داشت، یعنی 3-4-5% بازار کلا افت داشته. دلیل چی بوده میتونه؟ چرا جنگ بین روسیه و اوکراین وقت درگیری آغاز شد و کشتارها هر چقدر زیاد شد بازار دیگه واکنش بر از او نشان نداد؟ فعلا هم که جنگ اول جنگ دفعه اول که جنگ درون‌ها را که روان کردن تاریخ 14 اپریل وقت روان کردن بازار زیاد افت داشت. تا 4 تا امروز میبینیمش، ولی دی چند روز گذشته بازار افت داشت، ولی نه به اندازه از او. این بار جنگ از قبل که سخت‌تر بود. حالا بریم ببینیم تحلیل کنیم که چی باید بکنیم، چه قسم پولای خود باید بکشم، پولای خود باید بگذارم، چی باید بکنم، کجا باید خرید بزنم، جای خوب خرید است یا نیست، چی کارا باید انجام بدیم. باعث سرمایه گذار که توی که این ویدیو رو میبینی نیاز به این معلومات داری و نیاز به این روانشناسی بازار داری که بفهمی چی باید انجام بدی. اگری که نفهمی بعدش نمیفهم پشیمانی سود نداره. بعدش که ویدیو رو ببینی بگی که کاش من این ویدیو رو قبلا میدونم که کار انجام میدادم باشه. پس حتما به خاطر ویدیوهای بعدی ما لایک داشته باشین، سابسکرایب داشته باشین و زنگوله رو فشار بدین که خبرها و هر مارکت آپدیتش میاد شما اولین نفر باشین که ببینینش. بچه‌ها من پولای را کشیدم. این پولای است که ما به زندگی روزمره خود نیاز برش دارم، نه به خاطر اینکه مارکت خراب شده و کشیده باشم. اول تر از همه میبینین که جنگ بین بازندگان روسیه و اوکراین میاد او خلاص شد فضل خدا بخیر. باز دیگه تاثیر به بازار نداره. چرا دفعه اول بازار زیاد ریزش کرد و دفعه دوم ریزش زیاد نکرد، در حالی که این بار بالستیک روان کرد و وقت تنها درون بود و یه جایی هم نخورده بود. اسرائیل بسیار جای کم خورده بود. چرا این اتفاق افتاد؟ به خاطر که اخبار بعد از یک مدت ارزش ذاتی و اصلی خود از بین میبره، یعنی دیگه بر مردم به تفاوت میشه. اگر یادتون باشه سابقا ایلان ماسک میومد توییت میکرد، در توییتای خود نوشته میکرد بیت کوین یا داج کوین یا هر چیز دیگه، میدیدی که ارزهای دیجیتال پامپ میشد. ولی فعلا اگر توییت میکنن داج کوین 5% 10% نهایتش رشد میکنه. چرا؟ به خاطر که دیگه دلزده شده، دیگه او اهمیت اولیه خود نداره داخل بازار. متوجه شدین؟ پس حالا هر قدر جنگ میشه دفعه اول یک بازار واکنش نشون داد، دفعه دوم دیگه کس قصهش نیست. خب جنگ دوامدار از چندین سال است که وجود داره. فقط یک چند وقتی که جنگ میشه مثل که لبنان زدن، مثل که سوریه زده شد، مثل که جنگ داخل اسرائیل حمله کردن زدن، یعنی تمام از اینا مربوط به این میشه که ارزش خود از دست میره داخل بازار اخبار. متوجه هستید؟ پس این بار اخبار دل مردم از زده و سرمایه‌گذارای خرد و کوچک نمیخواد که بیت کوین خود سودا بکنه. و یک خبری بسیار خوب است که بازار به اخبارای این و آن واکنش نشان نده، فقط به داده‌های اقتصادی واکنش نشان بده. به این که بازار روندش به کدام طرف است باید واکنش نشان بده، به ماینرها واکنش نشان بده، به کسایی که خریدای بزرگ میکنن واکنش نشان بده، نه که به هر خبر هر کشور و هر چیز دیگه. حالا تمام بازارهای مالی واکنش نشان میده، نه تنها بیت کوین، ولی این بار کم بود نسبت به او. چرا بیت کوین نزولی شده؟ اول رشد دلار است. بچا دلار چیزی بسیار خطرناک است. زمانی که رشد میکنه هر بازار دیگه را رو پایین سوق میده، یعنی که دلار وقت ارزش پیدا میکنه مردم امریکا و مردم دنیا میخواد که بالای دلار سرمایه گذاری بکنن. یعنی چی؟ ارزش دلار را به چارت پر شما نشون میده DXY است. شما میتونید برین ببینین ارزش دلار در بازارهای مالی است. یعنی زمانی که نرخ برره اینا پایین میرن ارزش دلار پایین میره همچنان. چرا؟ به خاطر که دلار زیاد میشه. نرخ برره بلند میبرن ارزش دلار هم بلند میره. فعلا نرخ برره 0.50% پایین آوردن، میخوان 0.50% دیگه هم پایین برن. ولی اینجا یک مشکل است که بعض اوقات دلار رشد میکنه، نمیفهم که برای چی داده‌های رشد میکنه، برای چی کارهای رشد میکنه، ولی رشد میکنه. زمانی که رشد میکنه بازارهای مالی دیگه مثل بیت کوین و مثل S500 یا کلش نزولی میشه. مثلا بین براتون نشان میدم 4 ساعته و اینم 4 ساعته. البته واکنش بسیار خطرناک نشانات در S&P جالب است. چارت دیگه ش ببینیم. اینجا قابل مشاهده است وقتی دلار رشد میکنه بازارهای دیگه پایین میاد. اگر بریم ما بیت کوین هم بگذاریم، حالا 4 تا بسازیم میشه، اینجا رو بریم به جایش بیت کوین هم بگذاریم،
بیت کوین این شکل مثل نزدق رفتار کرده و اینجا هم بیت کوین است، اینجا هم S&P 500 است. 500 شرکت بزرگ آمریکا است که اینجا گپی که داشته در موردش صحبت نمی‌کنیم. اینجا ببینید بیت کوین نزولی و این هم اینجا کم نزولی تر، ولی اینجا کی سعودی بود؟ دلار سعودی. دلار تقریبا چند درصد بالا؟ 1.82% بالا رفته. بیت کوین چند درصد افت داشته؟ 8%. نزدق 3%. مارکت کپشون فرق میکنه از خاطر. پس دوباره یک چارتش میسازیم. حالا ببینین اینجا دلار چرا رشد کرده؟ به خاطر که در منطقه تقاضای شدید خود قرار داره. اینجا منطقه شدید تقاضا برای دلار است، یعنی دلار از اینجا به این خاطر رشد کرده. تحلیل تکنیکال برات میگه که بازار باید رشد کنه، بازار دلار باید بالا بره و اینجا اگر دیگه پس دوباره برای ما تو پوزیشن فروش بده و اینجا یک پول بک دیگه بزنه و این منطقه را دست بده، بعدش بیت کوین میشه که 70000 و 80000 میشه و معمولا قیمت بیت کوین $61200 آمریکایی است. حالا بین داخل خود بیت کوین یک تحلیل از بیت کوین داشته باشیم. اینجا منطقه تقاضای بیت کوین است، چند بار بازار واکنش نشان داده، اینجا شکستانده شده، پس دوباره به می روند خود ادامه داده. روز اولی که ایران جنگ کرد با اسرائیل، بازار از اینجا افتش چند درصد؟ 19%. 20% بیت کوین ریزش داشت. 20%. بعدش از 20% قیمت آمد بالا، قیمت از اینجا ریزش داشت، قیمت آمد بالا، دوباره آمد به کفی که ساخته بود رسید، پس دوباره بازار رشد کرد. حالا اگر الگوی کاندلستیکا اگر ببینیم این یک سرشانه برای ما نشان میده، سرشانه، پس دوباره قیمت بازار رفت به $71600 آمریکایی. این شکل فعلا رخ داده رایسته. سعی کنین اینجا 9% پایین رفته. 20% یا 19% 20% بگیریم، 20% و اینم 10% بگیریم میشه نصف، یعنی بازار واکنشش نصف قبلی بوده. دفعه قبل 20% ریزش داشته، این دفعه 10% ریزش داشته. به این معنی است که بازار دیگه به خیال و خبراش داشته و اینجا منطقه تقاضای شدید برش داریم. قیمت‌های 57600 57500 همچون از نظر ترندش که اگر بگوییم که سقف و کف بلندتر فعلا زده است، میتونیم که منتظر اینجا بازار سقف و کف بلندتر زده است که ما از اینجا میتونیم امیدوار باشیم که قیمت پس دوباره بتونه تا قیمت‌های 67000 خدا برسانه. اینجا ببینین رنگ سرخ، کدام رنگ بهتر خوانده میشه؟ رنگ زرد خوب است. یعنی قیمت سقف و کف بلندتر، یعنی های بلندتر زده است. به این معنی است که بازار نمیخواد کف قبلی خدا بشکنانه و روند خود نزولی بکنه، در حالی که در روند نزولی اینجا قرار داریم. اینجا روندش نزولی است، ولی ما یک روند صعودی اینجا داشتیم، اینجا که مناطق عرضه‌ای که شکستانده شد. حالا به نظر من، نظر شخصی من، از این کار انجام نده هیچ وقت، شاید اشتباه باشه، مکمل کاری است که من انجام میدم. اینجا ما اگه خرید نزنم در قیمت‌های 57100 57000 من خرید بیت کوین انجام میدم، در صورتی که یک تاییدی، یک پینبار بسیار قشنگ اینجا، بعدش هم یک تاییدی ببینم، بازار میتونم لانگ بگیرم تا قیمت‌های چند 66000 67000. در این قیمت‌های ببینید که بازار از اینجا باز دوباره شاید واکنش نشون بده و از اینجا بار دیگه که تچ بکنه به توکل خدا اینجا رو باز دوباره میشکنیم، رو به بالا میریم. کجا میریم؟ قیمت‌های 77000 78000 و ماه اکتبر هستیم که به نام اپ اکتبر یاد میشه، یعنی قیمت بالا میبره که بریم یک ایتیج جدید بخیر بزنیم، قیمت 73000 74000 رو به بالا ببینیم. پس ما فروشنده نیستم در این بازار، به هیچ وجه نمیفروشم میشه، برعکس میخرم چون خوشبین هستم. برای ماینرها و صرفا نیست که فعلا سودا بکنه، بلاک راک و فیدلیتی خریده رایسته و ما کی هستم که بهم نخرم و بگم مترسیدم من بازار پایین آمد من باید برم بفروشم فلان کنم. این گپا وقتی سرمایه گذاری میکنی باید این دل گردش داشته باشی، به سرمایه گذاری بکنی. در وقت جگر خونی و نمیفهم، در وقتی که بازار سرخ است باید تو بری خرید بزنی، نه بازار که سبز است. بازار که سبز شد زنده باد کریپتو میشه. زمانی که بازار دو کندل سرخ زد کلی میگه کریپتو ولا پولای خود زدم کریپتو فلان، دل گردش که نداره داخل از این مارکت نبیاده اصلا، هیچ برات پیشنهاد نمیکنه میشه. یا جای کسایی هست که اصلا قصه پولا نیست تا بالا میره، ولی استراتژی باید داشته باشه. اگر یاد ندارین برین از 0 تا 100 ما رو پلی لیست ببینید، برای سکشن ما رو برین ببینید، بعدش چگونه از صرافی استفاده کنین برین لطفا ببینید که یاد بگیرین چگونه میتونید شما از صرافی استفاده بکنین، تحلیل تکنیکال یاد داشته باشین و همچنین 0 تا 100 کریپتو رو دیده باشین. بعدش یک سال یک نیم سال شما با تجربه کار دارین، بعدش اساسا میفهمین که بازار چی کار رو انجام میده و چه قسم باید از بازار پول بگیرین. و همچنین اگر تابل صرافی بایننس ندارین، بایننس تقریبا هر ماه 5 BNB تقسیم میکنه بین کسایی که میخوان نو شروع بکنن، با همین لینک در پایین ماندیم، میخوان نو ایراز رو یاد کنن و ترید انجام بدن. اگر شما هنوز بایننس ندارین، لینک پایین ماندگی است بایننس، برین ثبت نام بکنین و از این لینک اگر شما استفاده بکنین میتونین
کنین که داخل قرعه کشی 5 BNB شوین که هر ماه با 5 نفر یا با چند نفر میته BNB را میتونین که برین وارد شوین و فقط با اعراض هویت که انجام میتین با می لینک بعدش یک ترید انجام میتین شما میتونین که داخل از قرعه کشی شوین و یه طرف بایننس تمام از این ویدیو ساختیم برین داخل پلیلیست صرافی بایننس حتما ببینینش. پس از بازار من نترسیده رایستم، شخصا خوشبین هستم برای بازار که بازار میتونه قیمت‌های بلندتر رم بره ببینه و هیچ نظریه خاصی برای خودت ندارم که چیکار انجام بدی. برو خودت ریسرچ بکن، بفهم، یاد بگی که چی باید انجام بدی، بعدش عمل بکن. به گپ من نکو، به گپ احمد محمود فلان بسمدان نکو. هر کاری که میکنی خودت برو، خودت یاد بگی، خودت فایدهش میگیری، خودت نقصش میگیری. برای من هیچ کدام تغییرات نمیه که تو یا فایده کنی یا نقص بکنی. پس گپ من بیفایده است برای تو. شب و روز خوب خوش داشته باشین. اول پولدار نه، اول صحتمند باشین، بعدش پولدار باشین.